میگویم آیا چشیدن نمک طعام روزه رو میشکند؟ یعنی شخصی که مثلا آشپز است مزه نمک آن رو میچشد، با این روزه نمیشکند. فقط وقتی که همون مقدار آبی که به دهان گرفت بعد اینکه نمک را چشید آن را بیرون میپرتاید و دهانش را چایقه میکند. دهان بیرون اعضا هست، به دهان گرفتن آب مثلا روزه را نمیشکند. بنابراین مزمزه یعنی انسان و در وقت طهارت به دهانش آب میگیرد، فقط غرغره نمیکند، احتیاط میکند که از حلقش نرود آن طرف که روزهش میشکند. اما چشیدن نمک اجازت است. برای چی؟ برای اینکه وقتی که انسان آب رو به دهان میگیرد مزه آب رو میچشد. مثلا اگر آبی بحر باشد شوری آبی بحر رو میچشد و این روزه او رو نمیشکند. بنابراین چشیدن نمک اجازت است، فقط آن مقداری که به دهان گرفت همه آن رو به بیرون میپرتاید و دهانش رو چایقه میکند.